سلام، خوش آمدید. در ایران مجلس دهم تمام شد. مجلسی که در 4 سال بیشتر لوایح دولت را تصویب کرد و شمار قوانینی که از تصویبش گذشت بسیار کمتر از معمول مجلس قبلی بود. در ماه‌های پایانی مجلس دهم چنان از جایگاه قانونگذاری خارج شد که حتی لایحه بودجه امسال از تصویبش نگذشت و با حکم رهبری مستقیم به شورای نگهبان رفت. با این حال علی لاریجانی رئیس مجلس میگوید به یاد ندارد که آیت الله خامنه‌ای به این مجلس دستوری داده باشد. این در حالی است که علی مطهری نماینده تهران گفته بود مجلس به شعبه‌ای از دفتر رهبری بدل شده. در مجلس دهم جز چند چهره که صدایی از آنها گهگاه برمی‌خواست درباره حقوق شهروندی سکوت شد. همینطور نمایندگان اصلاح طلب چنان ساکت و بی صدا ماندند که رفتار محمد رضا عارف سرلیست امید در آن به جوک کاربران فضای مجازی بدل شد. با وجود این 90 عضو مجلس دهم برای مجلس 11 تایید صلاحیت هم نشدند. آیا همه اینها از بی‌کفایتی نمایندگان مجلس دهم می‌آمد؟ یا کلن نظام جمهوری اسلامی مجلس شورا را باز تعریف کرده؟ این چه بر سر جمهوریت جمهوری اسلامی می آورد؟ 3 میهمان داریم. محمد رضا سبزعلی‌پور، تحلیلگر مسائل اقتصادی و سیاسی از تهران با ماست. او معتقد است که مجلس دهم به دلیل روزمرگی و فساد پاره از نمایندگان نتوانست کاری از پیش ببرد، اما از مجلس 11 امید بهبود دارد. ناهید فرهاد، فعال سیاسی از نیویورک با ماست. خانم فرهاد در مجموع اعتقادی به سیستم سیاسی در ایران ندارد و معتقد است رأی مردم کلاً در شرایط فعلی محلی از اعراب ندارد. و علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر مسائل سیاسی ایران از تورنتو کانادا، معتقد است که دلیل تلاش حکومت برای یک دست کردن مجلس بحران جانشینی رهبر جمهوری اسلامی است. خوش آمد میگم به هر 3 مهمان. از بدین تک تک کوتاه ازتون نظرتون رو در مورد مجلس دهم بپرسم. آقای علی‌پور، شما گفتید که مشکل این مجلس فساد پاره‌ای از نمایندگان و همینطور روزمرگی بوده. فکر می‌کنید تنها این بود که باعث شد مجلس دهم در ماه‌های پایانی به نظر کاملاً بی دلیل بیاد و کاری از پیش آنچنان نبره؟ با نام یاد خدا و با سلام خدمت شما و همه بینندگان محترمتون، خدمت شما عرض کنم که شما یک سوالی رو مطرح کردید، اینی که چرا در اواخر دوران مجلس دهم وضعیت مجلس متفاوت شد. این یک جوابی داره و اینکه چرا به طور کلی مجلس دهم یک وضعیت متفاوتی داشت یک پاسخ دیگه ای داره. نظر شما از آغاز اینطور بود یا همونطور که من گفتم در ماه‌های پایانی؟ در ماه‌های پایانی رو به طور مشخص گفتم برای اینکه به عقیده خیلی ها مثلا همین که حتی لایحه بودجه در مجلس تصویب نشد یک نقطه عطف بود. نه، ببینید، مجلس کلن از ابتدا تا انتها یک شکل بود، هیچ فرقی نمی کرد. منتهای مراتب از اون یک حدی که تقریبا میشه گفتش که دوران مجلس دهم به اتمام رسید، دیگه نماینده ها اصلا چی میگن امیدی دیگه برای کار کردن نداشتن. یک سری صلاحیتشون رد شده بود، یک سری به هر صورت میدونستن که دیگه انتخاب نشدن و اون دلسوزی لازمه رو برای پیگیری کارها نداشتن. این یک مقدار ماهای آخر دوران دهم رو خیلی بیرمق کرده بود، ولی کلا مجلس دهم مجلسی که بایستی مجلس رو در رأس امور قرار میداد نبود و عملکرد نمایندگان، اون عملکردی که باید از یک نماینده وجود داشته باشه رو ما درش ندیدیم. و دلایل خاصی داره که این دلایل رو من بایستی بازش بکنم و خدمت شما اون یه جمله که از زبان من گفتید به صورت کلی اون یک جمله رو باید باز بکنیم تا تقریبا بینندگان محترمتون دقیقا متوجه بشن که منظور من از ترسو بودن. حتما این کارو میکنیم، ولی اجازه بدید در ادامه برنامه طور کلی میخواستم نظرتون رو بدونم. خانم فرهاد، شما نظرتون چی هست در مورد این مجلس؟ به نظر من مجلس دهم یک شکست بزرگ، یک افتضاح بزرگ بود. بسیاری از منابع مردم، منابع مالی، وقت، انرژی و امیدهایی که داشتن رو مجلس برباد داد. این مجلس کلی طرح تحقیق و تفحص داشت که هر کدومش یه تیمی تشکیل میشن، یک بودجه کلانی میگیرن و میرن برای تحقیق و تفحص و خودشون هفته پیش اعلام کردن که بالای 150 تا شفت و بیشتر از این لوایح، از این طرحهای تحقیق و تفحص به جایی نرسیده. هر کدوم از این طرحهای تحقیق
تفحص سوالیه که مردم از نماینده های خودشون میپرسن. در حوزه انتخاباتی خودشون فسادی هست، مشکلی هست، در امور اجرایی کشور مشکلی هست، طرح تحقیق و تفحصی باز میشه، هیچ کدوم از اینا به سرانجام نرسیده. یک مجلسی بود که بیشتر از مجلس چرا؟ خانم فرهاد فکر میکنید مشکل مجلس دهم چی بود که اینطور بود؟ خب ساختار غیر دموکراتیک هم در مجموعه نظام جمهوری اسلامی هم به طور ویژه در سیستم مقننه و قانونگذاری غیر دموکراتیک هست، غیر شفاف هست انتخاب نمایندگان، و این البته یک بودی من در برنامه راجع به مصادیقش صحبت میکنم. و مسئله دوم متمرکز بودن این مجلس هست، اینکه یک کشور 80 چند میلیونی مثلا از حوزه انتخاباتی البرز، همون شهر کرج که بزرگترین شهر مهاجرپذیر ایران هست، ساعت 3 نماینده داره و ما میدونیم که تک تک نماینده ها وابسته به حکومت هستن که میتونن از شورای نگهبان رد بشن. در کنار ساختار غیر دموکراتیک، ساختار متمرکز و گوش به فرمان رهبری بودن، ولایی بودن، اینها دلایلی هستش که این مجلس واقعا یک شکست بزرگ و یک هزینه بزرگ بر دوش ما مردم بود. آیه نامور حقیقی، نظر شما چی هست؟ موافقی با نظر دو مهمان دیگه؟ ببینید مجلس اگه نگاه کنیم یه تصویر کلی از مجلس اول تا الان چند تا اتفاق توش افتاده. یکیش اینه که روحانیت، میزان حضور روحانیون کم شده در این مجلس. دومی که ریاست مجلس به افراد غیر روحانی سپرده شده، یعنی در حد 16 سال. سوم وزن مجلس در بازی قدرت سیاست ایران کم شده و خب مجلس دهم این نشون داد که وزن کمتری داره در مقایسه با گذشته. توی بحران‌های کلیدی نقش موثری نمیتونست ایفا کنه. حتی در مورد مسائل امنیتی مورد کمیسیون امنیت ملی مجلس، یعنی شورای عالی امنیت ملی، ارتباط فعالی با کمیسیون امنیت ملی مجلس نداشت. در تصمیم گیری های مهم نفوذ بیرونی موثرتر بود و میتونست موضوعات از دستور کار خارج کنه. و از همه مهمتر خود دولت هم به علت اینکه مایل نبود خیلی تحت نظارت پرسش قرار بگیره، خیلی مجلس براش اهمیتی نداشت و سعی میکرد اون دور بزنه. و از همه مهمتر در موضوعاتی که مشخص هست در مورد مسائل مربوط به اقتصاد که با منفعت عمومی و منفعت گروه های درون قدرت و بیرون قدرت تأثیر داره، گروه های درون قدرت روحانیون هستن، نظامی ها هستن، بروکرات ها هستن و جناح‌های بانکی و مالی، اینا خیلی از بخش نظارتی مجلس خوششون نیومد. و از همه مهمتر ضعفی است که در مورد مشخصات مجلس ما داریم در مقایسه با دموکراسی ها. در ایران قانون تضاد منافع وجود نداره. واقعیت اینه که مجلس یک جاییست برای سرمایه گذاری اقتصادی، بسیار از نمایندگان میان طریق لابی کردن بتونن امکانات اقتصادی بگیرن و این مشکل ایجاد کرده. و در ما نمیتونیم مجلس ایران رو به راحتی با مجلس دموکراسی های مثلا غربی که حالا مختصات خودشون رو دارن مقایسه بکنیم، اما اگه با خودش مقایسه بکنیم، مجلس دهم رو با مجلس قبلی مقایسه بکنیم، مقایسه با مجلس اول به این بر، شما میبینید وزن جریان سیاسی کم رنگتر شده و نمایندگانی که میان بیشتر به خاطر منافع مادی و یک جور باربندی که از جنبه اقتصادی و سیاسی هست، این وزنش بیشتر شده. یعنی عنصر مادی بر عنصر معنوی و عقیدتی رجحان پیدا. پس آیا علی پور شما با همین گزاره موافق هستید؟ یعنی شما هم به نظرم میومد که با اون اشاره که به فساد داشتید شاید منطبق باشه با همین حرفی که آقای نامور حقیقی میزن؟ نه، زمینه صحبت ها شاید از نظر کلامی مشابه باشه، ولی از نظر محتوایی فکر میکنم که اشکال داریم با همدیگه و انتقاد دارم به فرمایش دوستان. و اونم این هستش که ببینید مجلس مهمترین قوه ای است که ما الان در ایران داریم، به لحاظ اینی که هم مردمی است، مردم انتخابشون میکنن، هم میتونه قوانین رو وضع بکنه و هم میتونه بر دو قوه دیگه نظارت بکنه، بر عملکرد دو قوه دیگه. حالا در اینجا اگر ضعیف بوده یا در 16 سال گذشته یا در 20 سال گذشته یک وضعیت اینچنینی داشته، این هیچ ربطی به نظام جمهوری اسلامی ایران نداره که ما بیان بچسبونیمش به نظام جمهوری اسلامی ایران، بیان بچسبونیمش به رهبری. چرا مجلس ضعیف شده پس آقای علیپور؟ آیا مجلس ضعیف شده به خاطر فقط افرادی که در مجلس هستن؟ عرض میکنم ببینید همه چیز قائم به شخصه. من علیپور وقتی که به فرض مثال میرم داخل مجلس، اگر یک شخص مقتدر باشم، یک نماینده مقتدر میشم،
اگر من سفیر میشم میرم به یک کشور دیگه، من علیپور سفیر مقتدری باشم، روابط اون کشور خوب میشه، مردم ایران در اونجا ارتباطات بهتری پیدا میکنن، روابط بهتری به استاندار قوی باشم، همین اتفاق میفته. شاید نفر بعدی بیاد و یک آدم بی عرضه ای باشه و اصلا رسیدگی نکنه به وضعیت بیاد. ببینید اول اینجا برمیگرده به تمام رفتارهای نمایندگانی که تا به امروز در مجالس بودن. ما تو مجالس نماینده‌ها شما گفتید ربطی به نظام جمهوری اسلامی نداره، ولی این نظام جمهوری اسلامی همین نظامی نیست که این افراد رو از توری‌های مختلف رد میکنه، بسیار با دقت تمام بک‌گراند و پیشینه این افراد رو چک میکنه. چطور پس نمیتونه بفهمه که این افراد ضعیفی هستن؟ ببینید از توی فیلتر رد میکنه به لحاظ اینه که ببینه این مثلا این مدارک رو دارن، این صلاحیت رو دارن و این وضعیت رو دارن، اما نمیاد ببینه که من علیپور وقتی که میخوام برم توی مجلس میخوام اونجا بی خیال باشم و برم به منافع خودم فکر میکنم، میخوام یک آدم بی عرضه باشم، میخوام برم اونجا یللی تللی بزنم، یا اینکه این مسائل دیگه پیش بینی شدنی نیست از طرف شورای نگهبان که اینها رو هم از قبل یه دستگاه که نداره که از زیر دستگاه اسکن بکنه رد بکنه. اینها رو به هر صورت رد میکنه. من علیپور میرم امروز به عنوان یک کاندیدا، صلاحیتم رد نمیشه و قبول میشه، اما وقتی میرم داخل اونجا این دیگه میمونه خودم و وجدان خودم و مردم و من هستم که در اونجا وضعیت رو به هم میزنم. ببینید مجلس میتونه خیلی قوی تر از این عمل بکنه. بایستی به عملکرد رئیسش نگاه کنیم، هیئت رئیسش نگاه کنیم، نمایندگانش نگاه بکنیم. مجلسی که میاد یک سومش صلاحیتش به عنوان افرادی که بین 75 تا 90 تا شورای نگهبان رد کردن به عنوان مفسد، اینا کسایی نبوده که شورای نگهبان به عنوان مفسد تاییدشون کرده، رفتن و اونجا به لحاظ اون عدم تعهد اخلاقی و عدم تعهد کاری که داشتن به منافع شخصی خودشون پرداختن و امروز فهمیدن که اینا مفسدن و صلاحیتشون رد کردن. اگر شورای نگهبان اینا رو تایید میکرد یعنی شورای نگهبان فساد تایید کن بود، پس چون تایید نکرده پس خود شورای نگهبان مخالف یعنی سیاسی نبوده، همه اینها به دلایل فساد بوده، همه کسایی که رد صلاحیت تمام این سیاسی داشتیم، من عرض کردم بین 75 تا 90 تا و تعداد دیگه ای که به حساب رد صلاحیت شدن شاید بین اینها هم افرادی بوده که به دلیل فساد سیاسی نبوده ولی عملکرد دیگه. من تو شورای نگهبان نبودم که اونجا ببینم که به چه دلایلی، ولی حتما دلیلی داشته که با قانونی که در شورای نگهبان به اون استناد میکنه همخوانی نداشته. بحث بر این هستش که مجلس به دلیل وجود منی که نماینده هستم میتونه قوی باشه. اگر من مقتدر باشم، اگر من رئیس قوی باشم، اگر من فراکسیون قوی باشم میتونه قوی باشه. اگر من آدم بی عرضه و فشلی باشم مجلس من هم بی عرضه و فشل خواهد شد. خانم فرهاد، نظر شما راجع به این حرفای آقای علیپور چیه؟ من 100% مخالف هستم. به نظر من مجالس ایرانی که بعد از دیگری افتضاح تر هستند و فقط هزینه به دوش ملت تحمیل میکنن، به این دلیل واضح و روشن که اینها نماینده مردم نیستن، اینها وکیل المله نیستن، اینها وکیل دوله هستن و در واقع وکیل الولایه هستن، وکیل ولایت فقیه هستن، اینها صدای واقعی مردم نیستن. به طور مشخص کسانی که میتونن از انواع تورهای در واقع نظارتی مثل شورای نگهبان، پرسجوهایی که در مورد کاندیداها در محل کار، محل زندگیشون میشه، تمام سوابق اینها رو از زمان دانش آموزی، دانشجویی در میارن و بعد کسایی رو انتخاب میکنن، افرادی رو انتخاب میکنن که با سیستم ولایت فقیه در واقع اوکی باشن، این به این سیستم لبیک بگن و بتونن با این سیستم فاسد و مستبد کار بکنن. مشخصه که وقتی این افراد در یک جایی مثلا مثل مجلس ایران که 290 کرسی داره جمع میشن، هر چند که ممکنه افراد سالم و ذی‌صلاحی هم به لحاظ علمی بیشتر البته عرض کنن، این ممکنه مدرکی داشته باشن اونجا هستن، افراد سالم به لحاظ به هر حال تمیز دادن بین حق مردم و استبداد هم ممکنه تک و توک پیدا بشن، ولی چون ماجوریتی و در واقع اکثریت اینها از یک سیستم فاسد رأی گرفتن، اوکی گرفتن، در واقع من رأی منظورم رأی ملت نیست، رأی که شورای نگهبان و سیستم‌های امنیتی که از اینها استعلام می‌کنن به اینها اوکی میدن، مشخصه که افراد ذی‌صلاح بسیار زیادی اون پشت نمیتونن وارد بشن و نمیتونن صدای مردم خودشون باشن و این افراد وقتی جمع میشن به این اعتبار که با سیستم اوکی هستن، با سیستم حد اکثر انطباق رو دارن، خب معلومه که اونجا فساد هم چطور پس این سیستم که اینا که با سیستم حد اکثر انطباق رو دارن برای دور بعدی مجلس دوباره 90 تاشون رد صلاحیت میشن؟
بله، به هر حال اینو باید در نظر داشته باشیم که استبداد یک ارگانیسم زنده هست، استبداد ایستا نیست، مخصوصا استبداد مطلقه فردی که در کشور ما با تمرکز اداری هم در واقع ادغام شده، یک استبداد دینی خیلی افسار گسیخته و اگریسیو هست و تحمل توان تحمل خب با این حساب خانم فرهاد شما میگید اصلا بهتره که این مجلس نباشه، یعنی در همین حد هم نباشه بهتره به نظر شما؟ من خیلی مشخص و علمی به موضوع نگاه میکنم، به دستاوردها نگاه میکنم. دستاوردهای مجلس دهم چه بوده؟ وضع مردم نسبت قبل از این مجلس چگونه شده؟ با توجه به اینکه در این مجلس تقریبا آخرین انتخاباتی که حضور پرشور مردمی میبینیم، مردم اومدن نقش خودشون رو اگر در یک دموکراسی در نظر بگیریم انجام دادن، و بعد انتخابات 11 هم رو میبینیم که مردم چگونه به صندوق ها پشت کردن، وضعیت اقتصادی مردم رو میبینیم، وضعیت همون لوایح، چون شما در صحبت ابتدایتون اشاره کردید به درستی که اینها قانون خاصی به نفع ملت این 4 سال، چیز خاصی من شخصا یادم نمیاد، بیشتر تایید کننده لوایح دولتی بودن، اما در همین لوایح دولتی طرح تعارض منافع، فساد اداری، ارتقای سلامت اداری مورد خاص دولت بود، ولی خب به هر حال حاکمیت این رو نمیخواست، این رو هم نتونستن از پسش بر بیان. بله، من در مجموع فکر میکنم نهادی که میلیاردها تومان به بودجه کشور فقیر و در تحریم مثل ما فشار میاره و خروجی نداره، قطعا نبودنش بهتر از بودنش هست. و در مورد همین پرونده خودرو، فساد در خودرو، چندین نماینده درگیر هستن، در پرونده های دیگه همشون هم متوجهم. آقای نامور حقیقی، این ما رو میبره به سمت بحث بعدی که میدونم شما در این مورد هم نظر دارید هم کار کردید. با این حساب اگر اینطور که مثلا برخی از کسانی که مخالف جمهوری اسلامی هستن مثل خانم فرهاد معتقدن که اصلا این مجلس بهتر نباشه، این نگرانی برای کسانی مثل شما که دغدغتون دموکراسی هست ایجاد نمیشه که کلن مسئله جمهوریت در نظام جمهوری اسلامی به نوعی به حاشیه بره و کاملا رخت بر ببنده؟ اجازه بدید قبل من سلام یادم رفت خدمت هم خانم فرهاد هم آقای علیپور. نکته اول اینکه جناب آقای علیپور فهمودن که نه مجلس نماینده ها ضعیفن، نه اینجوری نیست. ببینید شما هم یه فیلتر شورای نگهبان دارید برای ورودی، هم یه فیلتر شورای نگهبان دارید برای مصوبات مجلس، و هم قوه قضاییه دارید که نمایندگانی رو که سخنان انتقادی میکنن احضار میکنن، از جمله مثلا آقای صادقی رو الان زندان محکوم کردن. در مجالس قبلی هم کسانی که در مورد موضوعات مهم و حساس تحقیق و تفحص میکردن حالا یا دستگیر شدن یا احضارشون کردن. بله، شمشیر داموکلس، بله، شمشیر داموکلس بالای سر اینا قرار میدن. بنابراین این در تصویر رویایی بله مجلس در قانون اساسی اختیارات داره، ولی وقتی که بیایم روی زمین مثل همه چیزهای بخشای دیگه زندگی، بخشای دیگه زندگی هم ما کلی رویا داریم، ولی تو عمل که شما میای مثلا خونه رویایی که میخواید بخرید، تو عمل ممکنه با توجه به جیبتون یه خونه خیلی کوچیک و معمولی بگیرید. در مجلس هم الان این هست، در تصور با توجه به این فیلترها مشکلات جدی وجود داره و هم قانون تعارض منافع وجود داره. بعدم اینکه واقعیتش اینه که نهاد رهبری خیلی عنایتی به توسعه سیاسی نداره، و اگه دقت کنید مسئله حزب، مجلس با حزب ارتباط داره و عملا حزب نقش کلیدی در این مجالس نداره به عنوان حزبای قدرتمندی که بتونن فراکسیون رو جدی کنن. یه مقدار شما تو مجلس ششم این بحث رو دیدید که بتونن موج سیاسی ایجاد کنن و تاثیر بدن تصمیم گیری. اما دیدگاه خانم فرهاد اشکال اساسی داره. ببینید این مثل مرگ، مثل سرطان، شما باید بهش زل بزنید، نگاه کنید و راه خروج پیدا کنید. کلا این دیدگاه که آقا هیچ فایده ای نداره، این دیدگاه است کلی میگه. ببینید مجلس یه کارکردی داره، بخشش مربوط به اینه که میتونه بخشی از مطالب رو اکو بده در فضای عمومی. شما نگاه کنید همین نطقای خانم سلشوری، آقای میرزای نیکو و آقای صادقی و آقای مطهری، ولی خیلی اندک نیست اینها آقای نامور. همه میگن 200 خورده نمایندن، 3-4 تاشون از تاشون یه صدایی در میاد. در تصمیم گیری ملی در نقش های کلیدی اینا نقش های مجلس نتونست سیگنچر و امضای خودش رو بذاره پای موضوع حیاتی. شاید تو FATF شاید مجلس تونست یه چیز رو مسبب کنه، موارد دیگه هم بود، ولی توی موضوعات کلیدی و حیاتی عملا این درسته. اما مجلس فقط این نیست. ببینید مثلا شما نگاه کنید در استانها نمایندگان تأثیر دارن. مثلا شما اگر 3 تا نماینده استانی خیلی راست باشن، این در تصمیم گیری های استانی و اعمال نفوذ در پروژه ها و مسائل اقتصادی استان تأثیر داره، چون نمایندگان به نوعی
در استان ها من دارم میگم، نه در شهرهای بزرگ، در شهرهای کوچیک اینا خیلی نقش داره، در استان های حاشیه نقش داره. متوجهم. یعنی شما میفرمایید مجلس الان در ایران داره میره به این سمت که بیشتر کارکردش در مناطق و استان ها باشه تا اینکه بتونه در کلان مملکت تصمیم بگیره. الانم یکی از دلایلی که دو تا دلیل داشته که به نظر من سعی کردن حتی یه آدم مثل آقای مطهری راه ندن که قطعا فساد اقتصادی نبوده، یا آقای صادقی یا آقای میرزای نیکو، اینا هدفش این بوده که ببینید دو تا چالش جمهوری اسلامی داره، چالش عمده است، یکی چالش مسئله جانشینیه، یکی هم چالش مسئله نحوه تعامل با آمریکاست، که حالا این تعامل با آمریکا میتونه با یه مصادمه منجر بشه یا میتونه به سمت یک رویاروی بیشتر از اینی که الان هست روبرو بشه. در این دو حالت حاکمیت فکر میکنه که مجلس یک دست کمک بیشتری میکنه برای هر اون دو تا چالش. یه مقدار واسطه ممکنه در مورد چالش رهبری برای مجلس بگید، برای اینکه من تا اونجا که میدونم مجلس شورای اسلامی نباید در این زمینه نقش داشته باشه، مجلس خبرگان هست که نقش داره. نه ببینید، شما پکیج نگاه بکنید، در ایران همه میتونن نقش منفی داشته باشن، ولی برای نقش مثبت شما اجماع بازی کنید، یعنی بازیگران کوچیکم گاهی اوقات میتونن حرکتشون تاثیر مخرب داشته باشه. اگر جمهوری اسلامی با چالش جانشینی روبرو بشه، با توجه به اینکه مجلس خبرگان اون مشارکت آرا رو نداره، برخلاف مجالس قبل نماینده همه آرای مردم نیست و همه جریانات سیاسی درش سهم ندارن، زنا سهم ندارن، گروه‌های سیاسی سهم ندارن و فقط یک گروه خاص رو شامل میشه و یک خط فکری خاص رو شامل میشه، به هر حال میتونه انتخابش در شرایطی که از جنبه اقتصادی ما مشکل داشته باشیم و تنش منطقی هم داشته باشه، بحرانزا باشه برای سیستم و هزینه سنگینی بخواد بده برای جا انداختن فرد بعدی. بنابراین در این موقعیت نهادهای حکومتی باید یک دست‌تر باشن که از حداقل از داخل مشکلی سیستم مواجه نشه، فقط مشکلش با سطح جامعه مدنی یا بین‌المللی باشه. این یه نکته. نکته دومی که در مورد دموکراسی گفتید، ببینید به نظر من اولویت‌های کشورها به خصوص کشورهای جهان سوم، کشوری مثل ایران به ترتیب اولویت امنیت ملی و تمامیت ارزشه، دوم تولید اقتصادیشه، سوم توسعه سیاسیشه. بدون اینی که این مسائل راز بشه فوری نمیشه رفت سر دموکراسی. دموکراسی برای کشورهایی که بک‌گراند اقتصادی منظم ندارن، آموزش مناسبی ندارن، الزاماً منجر به نتایجی نمیشه که ما در رویاهامون در مورد دموکراسی انجام میدیم. تئوری خانم فرهاد یه اشکال داره، راه حل خروجا رو نشون نمیده و نگاه نمیکنه سیاست مثل بخشای دیگه زندگی. ببینید ما تو بخشای دیگه زندگیمون همیشه رویاهامون که تحقق پیدا نمیکنه. بذارید خانم فرهاد خیلی کوتاه شما جواب بدید به این صحبت آقای نامور، بعد من باز آقای علیپور سوال دارم. اتفاقا من فکر میکنم که آقای نامور حقیقی یه مقداری در مورد رویاهاشون صحبت میکنن، نه من خیلی پکیج و علمی دارم به مسئله نگاه میکنم. اولا که در قرنی که ما داریم زندگی میکنیم اولویت ها اقتصادی هست و از تامین اقتصادی هستش که امنیت ملی و تمامیت ارضی به هر حال در اون مدل حتی تمرکزگراش که من باش مسئله دارم، ولی حتی اگر همون رو بیس بگیریم از دل اقتصاد درمیاد، یعنی اولویتی که ایشون میشمارن من اصلا اون دیدگاه رو بهش باور ندارم. ما نمیتونیم اول امنیت رو و تمامیت ارضی رو فراهم کنیم، کاری که جمهوری اسلامی 40 ساله نتونسته بکنه، و بعد بگیم یه روزی که شرایط این دو تا مقوله به شرایط منظمی رسید ما سراغ مسائل اقتصادی میریم. دقیقاً راه برعکس هستش و راه دقیقاً از نظر تمرکز هم برعکس تی بشه، و اینکه ما از این مسیر که آقای نامور حقیقی گفتن بتونیم به توسعه برسیم، حتی در این توسعه جهان سومی، این به نظر من رویا هست و چشممون رو باز بکنیم ببینیم که در یک سیستمی که پکیج فاسد هست نمیتونیم کاری از پیش ببریم و ما با توسعه سیاسی خانم فرهاد حرفشون تمام بشه ما با توسعه سیاسی نخواهیم توانست به توسعه اقتصادی برسیم، چون در یک استقلال امکان توسعه سیاسی نیست. نظام 40 ساله 41 ساله جمهوری اسلامی مثال زنده ای هست که جلوی ما هست، همیشه خواسته از این مسیر بره، اقتصادی داده نیست، فقط محقق شده، سفره ها کوچکتر شده، فقر بیشتر شده و در مناطق هم که فرمودن که اونجا مجلس بازی اثراتی داره کاملا برعکس. شما در تمام مناطق میبینید که فساد و کشتار اقلیت های اتنیکی ما وجود داره و نماینده هاشون صداشون اصلا در نمیاد. بذارید ببینم آقای علیپور چی میگن، سرشون رو تکون میدم. بفرمایید علیپور. خدمت شما عرض کنم که اولا زمان رو لطف کنید مدیریت بفرمایید. خدمتتون باید بگم که دوستان یه صحبت هایی رو دارن میکنن از بیرون از مجلس
و یک رویاها یا یک ایدئالهایی رو دارن مطرح میکنن که اصلا قابل قبول نیست. ببینید من اگر اینجا صحبتی رو دارم انجام میدم، هم از نزدیک مجلس رو میشناسم، هم یک زمان خودم کاندید مجلس بودم، در یک زمانی خود من رو تایید کردن، در یک زمانی خود من رو شورای نگهبان رد صلاحیت کرد. پس چون رد صلاحیت کرد، بنده حتما مخالف رهبری بودم، حتما نمیدونم این بودم، حتما اون بودم. نه بهتون گفتن چرا رد صلاحیت شدید آقای علیپور؟ لا اصلا بحثش نبود و پیگیری هم نشد، منم پیگیری نکردم. اما میخوام خدمتتون عرض بکنم، ببینید اصلا این نیست. این خانم میفرمایند که اصلا و ابدا مجلس نباشه. همه میگن که آقا دیکتاتوری بده، اما این صحبتی که این خانم انجام میده نشأت گرفته از یک تفکر دیکتاتوری. مملکت مجلس نداشته باشه، مگه میشه که مملکت مجلسی نداشته باشه؟ خب اگر رأی رو خوب ندادن، شماها میومدید داخل ایران رأی میدادید، نماینده بهتری انتخاب میشد. این از بابت اون قضیه. اما در ارتباط با مجلس من باید خدمتتون بگم، باز دوستان برگشتن میگن که رأیی که به اینا میدن رأی شورای نگهبان. مگه روی شورای نگهبان رأی میده به نماینده؟ ضمناً میفرمایید که نماینده ها حرف نمیزدن پشت تریبون. بله نماینده دارن 4 سال یک بار نمیاد پشت تریبون، خودش نمیخواد. من نماینده میشناسم، از نزدیک میشناسم، اصلا محافظه که رفته نشسته اونجا سالی یک بار هم از جاش تکون نمیخوره، یعنی این قلمش رو هم تکون نمیده. چیکار میکنه آقای علیپور؟ نماینده که شما میشناسید، نماینده یک نماینده خیالی کاره، یک فردی که در مجلس میره چیکار میکنه؟ شما که از نزدیک آشنایی. هر نماینده ای که ما میگیم نماینده، نماینده نیست. ما نماینده درجه یک داریم، نماینده درجه دو داریم، نماینده درجه سه داریم، نماینده درجه چهار داریم. نماینده درجه یک نماینده ای که انقدر مقتدره، انقدر اقتدار داره که وقتی که شب تو خونش عطسه میزنه صبح تیتر اول روزنامه ها میشه. مثلا مثلا برکن اسم نیاریم بهتره اینجا بس. خب نه آخه داریم اینا نماینده مردم هم میشه راجبشون حرف زد، راجب عملکردشون میشه صحبت کرد. مثلا بذار رئیس مجلس بگیم، مثلا آقای لاریجانی به عنوان نماینده درجه یک. بعد خدمت شما عرض بکنم که نماینده درجه یک، نماینده درجه دو هر از چندگاهی ظهور میکنه، یک حرفی میزنه، یک حرفی نمیزنه، بعد یه دفعه غیبش میزنه، نیست. این هم میشه نماینده درجه دو. در نماینده درجه سه اصلا و ابدا خبری ازش نیست و هیچ کاری انجام نمیده. نماینده درجه چهار نماینده است که کارتابل نماینده دیگر زیر بغلش میگیره تا شاید اینو ببرنش جایی با خودشون. یعنی اینقدر این آدم آدمی است که بی ارزه است. ببینید قدیم اوایل انقلاب انقدر مدیران مقتدر بودن و انقدر دلسوز بودن که یه تیکه کاغذ رو از زمین چی باعث شده که مدیران برن به این سمت؟ چی شده که این مدیران جمهوری اسلامی، نمایندگان مجلس در جمهوری اسلامی اینقدر بیکفایت شدن اونطور که شما میگید؟ البته نمایندگان نه، همه نه، یک بخششون همون درجه چهارشون، یک بخششون به دلیل عدم تعهد اخلاقی، فکر نکردن به منافع ملی، کاسب کار بودنشون و آدمهایی که خائن هستن. خائن که شاخدون نداره، خائن که نباید حتما به حساب تو خارج از کشور باشه. ما خیلی خائن داریم که اینجا سمت هم دارن، از منافع ملت، از حقوق ملت، از رأی ملت استفاده میکنه به نام جمهوری اسلامی ایران، ولی بدتر از آمریکا دارن ضربه به مملکت میزنن. اگر کارشون رو درست انجام بدن آقای علیپور، شما توقع دارید که مجلس چه بکنه؟ مثلا یک موردی آقای نامور اشاره کردن در مورد سیاست خارجه، این چالش جمهوری اسلامی هست. فکر نمی‌کنید که اگر نمایندگان مجلس نمایندگانی بودند که میتونستن حرف داشته باشن در این زمینه، میتونستن بیان رأی بدن و تاثیرگذار باشن، میتونست خیلی چیزا رو عوض کنه؟ الان میتونن این کار رو بکنن. ببینید چند تا از نمایندگان مجلس بلند شدن و در راجع به مسائلی که شما الان دارید مطرح میکنید خیلی جدی صحبت کردن، چند تاشون. حالا آقای همین نامبر حقیقی که فرمودید که یه همچین صحبتی رو کردن، ایشون میگن میره و شورای نگهبان جلوی مصوبات مجلس رو میگیره. خیلی خوب، شورای نگهبان مصوبات رو مجلس میگیره، شما وقتی برمیگردونه قبول نکنید. وقتی قبول نمیکنه مجمع تشخیص مصلحت نظام هست، مجمع تشخیص رو گذاشته در بین شورای نگهبان و مجلس این مصوبات رو چیکار بکنه و اختلافات رو رسیدگی بکنه. خیلی از کسانی که تو مجلس مجمع تشخیص مصلحت نظام نشستن از اون افرادی هستن که مثلا به قول خودتون خیلی آدمای تندروی نیستن، خب اونجا به حساب به نفع مجلس رأی بدن. خود رئیس مجلس هم اونجا نشسته. ندارید که دست کم در بزنگاه‌های مهمی ظرف مثلا چند ماه اخیر اگه بگیم در مورد بنزین، در مورد بسیاری مسائلی که بزنگاه‌های مهم بوده، خیلی اصلا این شورتکات میشه، خیلی کوتاه میشه مسیر، با یک حکم رهبری کلا قضیه از دستور کار مجلس خارج میشه، اینطور نیست؟ ببینید یک جاهایی هست که میبینن
آقایون نمیتونن جمع بکنن، حالا چه در دولت چه در جاهای دیگه، میرن و از ایشون سوال میکنن، از مقام عالی سوال میکنن و مقام عالی نظر خودش رو میگه، اما دستوری نمیده ایشون که آقا این کار رو حتما انجام بدید. نماینده های ما کدومشون پافشاری کردن وایستادن تو مجلس گفتن که حرفی که مقام عالی زده نه ما باید اینجوری عمل بکنیم، فردا برداشتن بردنش. هیچ کس همچین اتفاقی نیفته. نماینده های مقتدر ما که خیلی هم نماینده های اسم و رسمداری بودن، نماینده توییت باز بودن، نماینده توییت پاس که توییت بزنه یه دفعه 1000 تا 2000 تا لایک زیرش بخوره عشق بکنه، این شده بود فقط و فقط نمایندگی. آقای رو اسم بردن گفتن که ایشون الان برای زندان بریدن. ایشون شاکی خصوصی داره، نه اینکه به حساب به خاطر اینکه تو مجلس حرف زده یا همچین. اگر حرفی رو من علیپور میزنم بایستی مستند باشه و بتونم از خودم دفاع بکنم. اگر حرف علکی میزنم خب فرد نمیتونم دفاع بکنم. آقای نام اجازه بفرمایید، شما باید حرفی رو که میزنید، منی که الان پشت این تلویزیون دارم صحبت میکنم، حرفم باید مستند باشه. فردا ده تا شاید منو بازخواست بکنن. اگر حرف آقای نامور جواب بده، آقای نامور بفرمایید. جناب علیپور، آقای صادقی رو اومدن دستگیر کنن، ملت ریختن، خبراش هست که دیگه، بعد منصرف شدن. یعنی همون موقع بعد از اون صحبت کرد، اون موقع یه صحبتی شد در ارتباط با حساب‌های بانکی، اومدن دستگیرش کنن. اگر مانع نشده بودن، یعنی ماموران اطلاعات سپاه اومدن اونجا دستگیر کنن، ملت جمع شدن، خلاصه در مجموع با پادرمیانی آقای لاریجانی اینا موضوع کنسل شد. یعنی این کردن بالاخره نکردن، یعنی قرار آقای مطهری، آقای مطهری در شنود گذاشته بودن توی دفتر کارش. یعنی شما در واقع معذرت میخوام، این اتفاقات اصلا ربطی به نماینده مجلس نداره، شاید تو زندگی من هم همین اتفاق بیفته. آقای مطهری هر حرفی رو که شما بخواید توی مملکت زده، هر حرفی رو شما بخواید به رهبری گفته. ببینید آقای گفته، ببینید شما آقای بذارید آقای نامور جواب بدن. آقای علیپور بفرمایید. آقای نامور، سوالات کلیدی که استراتژیک است و منافع ملی جامعه در روی میز قرار گرفته، باید ببینیم آیا مجلس نظراتی رو منعکس می‌کنه. مثلا غنی سازی، ببینید غنی سازی پروژه است $2 تریلیون تا الان برای ایران آب خورده. حالا خاصیت من همه محاسباتش دارم، یعنی از 80 میلیارد 2000 میلیارد دلار $2 تریلیون درسته؟ حالا خاصی من محاسباتش هم دارم بهتون میگم. ببینید شما، ببینید در مجلس چی تونسته صحبت کنه، بجز مجلس ششم که گروهی صحبت کردن، حالا نحوه ورودشون هم خب من انتقاد دارم بخش از اصلاح طلبا، اما کلا در مجلس بعد شما از مجلس هفتم میبینید در مورد مهمترین موضوعی که حیات اقتصادی ما رو تحت تاثیر قرار داده نمایندگان صحبت نکردن. فراکسیونا هیچ پلنی ندارن، یا همین بودجه هایی که به نهادهای فرهنگی داده میشه، خب صحبت کردن ولی اونجوری که هست صحبت نکردن. یا موازی بودن دولت، شما یه اقتصاد دارید که جداست، سیستم اطلاعاتی که جداست، اینا همه در امنیت ملی ایران تاثیر منفی داره. بنابراین در این موضوعات کلیدی خود آقای مطهری هم گفت اینا رو میان از دستور کار خارج میکنن، حتی رسمی هم نمیگن که مشخص بشه، میگن تلفن زده شده گفتن مصلحت نیست انجام بشه. این یه نکته است که شما نباید نادیده بگیرید. بفرمایید علیپور. خدمت شما عرض کنم که شما میفرمایید که آقایون همچین صحبتی کردن. آقای مطهری انقدر حرفای ضد و نقیض زده، یه دفعه برمیگرده از مردم در دو خانما دفاع میکنه، یه دفعه برمیگرده میگه اون خانمی که چادرش افتاده بیخود کرده، یه دفعه برمیگرده اصلا ایشون یه جورایی صحبت میکنه که دیگه حرفاش زیاد قابل اتکا نیست. شما هم برگشتی رفتی توی این نماینده ها یک آقای رو پیدا کردی به نام مطهری که الان خودش از خودش نتونست دفاع بکنه، که خودش رو حداقل رد صلاحیت نکنه. اگر ایشون حرفاش درست بود و مستند بود، بایستی الان تو مجلس حضور میداشت. اگر ایشون با مردم درست رفتار کرده بود، باید مردم پشتش در میومدن. اگر ایشون درست بود، من علیپور به عنوان خاطرخواه ایشون، به عنوان طرفدار ایشون میومدم تو خیابون وای میستادم، میگفتم چرا صلاحیت ایشون رد شده. اما چون ایشون رفتارش به عنوان یکی از نماینده، نه شخص آقای مطهری، 30 تا نماینده تهران، رفتاری که اصلا مردم رضایت نداشتن، صلاحیتشون رفت شد، کسی اصلا ناراحت نشد، گفتن خدا دردتون بیاموزه که اصلا صلاحیت فکر میکنید آقای سبزعلی‌پور تصویر خیلی تصویر ترسناکی ترسیم میکنید شما از اینکه قبلا من میدونم که شما از دولت انتقادهای همین شکلی دارید، الان هم در مورد مجلس این رو میگید. بنابراین باید گفت که در صدر جمهوری اسلامی، در دو نهاد بسیار مهم جمهوری اسلامی، آدم حسابی به قول خودمون خیلی کم پیدا میشه. نه ببینید، آدم حسابی هست، منتهای مراتب یک عده آدم ناحسابی وقتی میان یک مجموعه رو خراب میکنن،
آدم داره راجب اون ناحسابیاش صحبت میکنه، ما داریم راجب یک عده‌ای صحبت میکنیم که مجلس رو از رأس امور به قعر امور رسوندن. ما بحثمون این استش که مجلس بایستی افرادی توانمند درش حضور داشته باشن که امیدوارم مجلس 11 از بالا تا پایین یک همچین افرادی درش حضور داشته باشن و در عملکرد نشون بدن که قوی و مقتدر هستن. بحث ما این نیست. بله آقای روحانی و دولت آقای روحانی زیاد باید بهش نقد بشه و نقد هم شده و دیگه نقد شده. خود من خسته شدم از دست آقای روحانی. بذارید خانم فرهاد هم نظرشون رو بگم. خانم فرهاد نظر شما چیه راجع به صحبت آقایون، به خصوص در مورد این بخش که نمایندگان اگر خواستند هم در مورد مسئله مهم راهبردی نظام تصمیم بگیرند از دستور خارج شده اونطور که گفته شد؟ در واقع در رد صحبت های آقای سبزعلی پور در رد تمام استدلالاتشون استدلال دارم، ولی ترجیح میدم روی صحبت خودم متمرکز بمونم، چون این صحبت ها رو ما از تریبون های دیگه از جمله تریبون های امنیتی هم میشنویم، جوابش هم افراد خیلی بیشتر از من قوی تر از من دادن. در مورد فقط خلاصه بخوام بگم یه آقای محمود صادقی، آقای علی مطهری، خانم پروانه سلخشوری تک و توک صداهایی بودن که رفتار با اونها هم دیدیم. آقای محمود صادقی در اینکه نماینده هستن و این مسئولیت هایی دارن ریختن، آقای نامبر حقیقه رو به درستی اشاره کردن که اونجا مردم مشارکت کردن. به هر حال ایشون یه چند ساعتی دیروزی یه جایی در واقع پشت در مخفی بود، اگه میومد بیرون مامورا میگرفتنش، فقط به خاطر اینکه از آقای صادق لاریجانی سوال کرده بود. خانم پروانه سلخشوری به دادگاه احضار شده، پرونده براش درست کردن و این یه رویه که دیگه الان هر کسی در کوی و برزن هم میدونه. در مورد آقای مطهری یا آقای صادقی یا هر کسی که شاکی خصوصی داره، من این رو به عنوان کسی که سالهاست دارم کار حقوق بشری میکنم باید بگم که نهادهای امنیتی یکی از شگرتاشون اینه که مستقیم با افرادی که جایگاه سیاسی دارن درگیر نمیشن، حتی زندانیان سیاسی به برای اونها شاکی خصوصی میتراشن تا یه جوری کارهایی که بر علیه اون فرد میکنن رو اینطور توجیه بکنن که این دست ما نیست، اینجا دموکراسی هست، ایشون شاکی خصوصی داره. این واقعا یک کلک خیلی خیلی کثیف هستش. در مورد نقش مجلس یک بار دیگه یک سوالی رو که در مورد نقش مجلس هست، من یک وقت نخواستم که این رو حذف بکنم، شما پرسیدید، من گفتم با این هزینه ها و با این دستاوردهای صفر خب بله بهتر نباشه. من منکر مجلس نیستم، برعکس در دیدگاه سیاسی که من اون رو دنبال میکنم و اون سیستم مدیریتی رو برای ایران میپسندم و فکر میکنم از نظر خودم که جواب خواهد داد، ما اتفاقا مجالس بیشتری خواهیم داشت در هر ایالت یا در هر شهرستانی خواهیم داشت. الان ببینید 195 کشور حدوداً داریم، من دقیقاً حضور ذهن ندارم، فکر کنم 25 تاشون سیستم فدرال اداره میشن، هرچند که همه اونها موفق نیستن، اما اونها هم که موفق نیستن چوب استبداد رو میخورن. ما موفق ترین کشورهای دنیا در همین 25 کشور فدرال داریم، به علاوه این که 40% جمعیت دنیا هم در همین 25 کشور هستن و در این سیستم ها، حالا البته ایران حتما باید لوکال بشه، در موردش جلساتی باشه، کنفرانس هایی باشه، راه حل اساتیدی بیان، صاحب نظرهای بومی بیان صحبت بکنن، ولی اتفاقا ما احتیاج داریم به تعدد مجالس و این مجلس متمرکز و فاسد و بله قربانگو اصلا جوابگو نخواهد بود. ببینید یه استان پهناوری مثل خوزستان 18 نماینده فقط داره، آذربایجان 12 نماینده داره، کردستان 6 نماینده داره، البرز 3 نماینده داره، خراسان رضوی 3 نماینده داره، کرمان 4 نماینده داره. اینها به هیچ عنوان مدام اینها همه وابسته به حکومت هستن، صدای اون مردم نیستن و کافی هم نیستن. اتفاقا سیستمی که به نظر من جوابگو خواهد بود تعدد مجالس و شکستن این هرم استبداد و تمرکز. من میخوام از مهمونو خواهش بکنم یه مقدار بحث رو میخوام ببرم روی خانواده لاریجانی و آقای علی لاریجانی، با توجه به اینکه ایشون دو دوره رئیس مجلس بود و حتی کاندیدا نشد برای دوره 11. آقای نام حقیقی، آیا به پایان لاریجانی ها رسیدیم؟ من قبل از که سوال جواب بدم، خانم فرهاد فهمیدم من راه حلم علمیه، من نفهمیدم راه‌حل علمی شما از وضعیتی که ما درش قرار داریم به اون وضعیتی که شما مطلوب حکومت فدرال چجوریه؟ یعنی با اینو با چه روشی میخواید انجام بدید؟ به نظر میاد که بس روی آقای لاریجانی نخواهد رفت، چون شما میخواید اینو جواب بگیرید. بذارید خانم نهایی جوابتون رو بدن قبل از اینکه برسیم به اون بحث. مدعی شدن بر مبنای علم، اگه علم سیاست من بگن که الان این وضعیت شما میخواید برسید به این وضعیتی که مطلوبتونه، با کی میخواید انجام بدید؟ با جنگ، با انقلاب، با چی، با چه روشی؟ اگه کوتاه بگین خانم فراد ممنون میشم. اولا که من
اینجا هستم که به سوالات شما در مورد مجلس دهم پاسخ بدم، نه سوالات آقای نامبر حقیقی. دومی که من در بحث میزه گرده همه به هم جواب میدیم، اشکالی نداره، بفرمایید. در قدرت نیستم، ولی من اگر که در قدرت می بودم حتما راه غیر از جنگ رو انتخاب می کردم و فکر می کنم که سوالاتی که آقای نامبر حقیقی می پرسن پیش فرض داره، اینکه پس چی جنگ؟ نه، هزاران راه دیگه هست و خب ما هم حتما دنبال راه های غیر جنگی و حتما مسالمت آمیز هستیم. من فکر می کنم تمرکز رو من میخوام خواهش کنم ما بحث رو روی مجلس فعلا نگه داریم. آقای نامبر حقیقی بفرمایید. اتفاقا دید علمی یعنی اینکه شما موقعیت رو نگاه کنید، ظرفیت ها رو نگاه کنید، راه های خروج نگاه کنید، نیروهایی هم که مدعی طرحهای بزرگن ببینید تو دستشون چه کارتایی هست برای رسیدن به اون طرحها. این میشه بررسی علمی. اینکه ما شعار بدیم اینا خوبه، اینا رو من بلدم. ببینید رویا فروشی لیست چیزای خوب شما بدید، من از شما بهتر بلدم. آقای نامبر من میتونم خواهش کنم این بحث رو اینجا رها کنید، خواهش میکنم، چون آقای علی پور هم صحبت دارم. بفرمایید تموم شه، من برم سراغ آقای علی پور. بفرمایید. میگم رویا فروشی، من اصلا این رو میگم پیش فرض دارم، پیش فرض جنگ طلبی، پیش فرض رویا فروشی. من فکر نمیکنم این طرز بحث من درست باشه. ایشون مرتب میگن رویا فروشی، من به ایشون همچین من خواهش میکنم این بحث رو اینجا رها بکنیم، بریم سراغ همون قضیه مجلس. آقای نامبر بفرمایید کوتاه لطفا. ببینید بحث آقای لاریجانی اینه که ببینید خانواده آقای لاریجانی به هر حال گروه زینفوزی هستن، نتورک های خاص خودشون دارن و به هر حال در سیاست ایران در 40 سال گذشته کم و بیش در بخش های حوزوی، بخش های سیاسی، سپاه پاسداران و تو سیاست خارجی نفوذ داشتن و همچنین پزشکی و برادر آقای لاریجانی باقر در حوزه علمی. این به هر حال این نفوذ ریشه داره، نتورک داره، به این راحتی حذف نمیشه. ولی به هر حال در وضعیت فعلی دیسکورس متعادل آقای علی لاریجانی در مقایسه در جناح‌های اصولگرا به نظر میرسه که چندان مورد حمایت واقع نمیشه. یعنی آقای لاریجانی در مقایسه با گروه‌های دیگه اصولگرا الان سکه‌ای که ضرب میکنه چندان خریدار نداره. این یه نکته. نکته دوم این که در موقعیت‌های خاص مثلا سال 88 مثل در مورد مسائل مربوط به رابطه با دولت روحانی دیسکورسی که ایشون تولید می‌کرد چندان مقبول واقع نشد. بنابراین خود آقای علی لاریجانی فاصله بیشتری گرفته با ساخت قدرت بنا به ملاحظاتی که داره. آقای علی پور بفهم. خانم خدمت شما عرض کنم که من حالا یک کوتاه یه چیزی رو عرض کنم بعد برم روی سوالی که شما فرمودید. این دوستان عزیز ما که الان صحبت میکنن تو برنامه فکر نمیکنم نماینده مجلس رو در حد همون توییت هایی که میزنن بیشتر بشناسن و این صحبت هایی که انجام میشه. ما تا الان بیشتر از همون دوتا نماینده ای که دیروز بهشون حبس دادن در خصوص بحث خودرو و اینها، ولی برای بررسی عمل کردشون لازم نیست شخصا همشون رو بشناسیم دیگه. میشه از اونم باید شناختی داشته باشه تا راجع به یه چیزی صحبت بکنه. من تا خانم شما رو نشناسم نمیتونم راجع به شما خیلی به حساب عمیق صحبت بکنم. حداقل این یکی. دوم اینه که من نمیدونم چرا وقتی که ما با هم دیگه اختلاف سلیقه پیدا میکنیم یا حرفی رو من میذارم که با صحبتی که این دوستان مثلا این خانم به حساب متفاوت است، بنده محکوم میشم به امنیتی بودن. من امنیتی هم. نه بابا من امنیتی نیستم. من هم یک کسی هستم خدمت شما عرض کنم مثل مردم دیگه و در خصوص مسائل اقتصادی و سیاسی نظری دارم که حالا خیلی هم بی سواد هستم، در راه کسب علم هستم. اینم یکی. سومش این هستش که شما میگید مجلس فاسد است. مجلس فاسد نیست. مجلس همش که فاسد نیستش. مجلس کارهای خوبی انجام داده. همه مجلس دوام کارهای انجام داده. مثلا چه کار کرد؟ ببینید کلی مصوبات داشته، کلی کارها به هر صورت پیش رفته تو این 4 سال گذشته. دونه دونه بیاین بشین تو همین 10 دقیقه رو میگم. یکی دو تا نمونه خوب بگید. بگید مثلا این کار کرده مجلس که این نقطه عطفیه در کارنامه این مجلس. ببینید بحثایی که به حساب داشتیم در خصوص مسائل همین برجام. برجام رو تایید کرد یا نکرد؟ برجام رو تایید کرد. که بعدا یه سری گفتن آقا چرا این همچی کاری کرد؟ میتونست جلوش وایس برگرده بگه نه که مردم اونجا شادی نکنن تو خیابون. خب ولی همین رو کلی از نمایندگان مثلا آقای زاکانی، بسیاری از آقای رسایی، اینها بسیار مخالفن، میگن آقای لاریجانی از قدرتش سوء استفاده کرده. اجازه بدید این اختلاف سلیقه است، این فساد نیست، این اختلاف سلیقه است. اینجا به حساب این قضیه رو قطعش بکنید. بس فساد نیست. بس خواهش میکنم همه رو با یه چوب نرونید که آقا همه فاسدن. یک عده فساد میکنن، همه رو دارن بد میکنن. پس این اگر اینکه میگید من منتقد آقای روحانی هستم و چرا اینجا هم انتقاد میکنم، به خاطر اینکه در یک مرحله از زمان این مجلس با آقای روحانی همسو شد
و جفتشون انگار یه قوه شدن، قوه مقننه و قوه مجریه جفتشون شدن یکی. پس نقدی که من به آقای روحانی دارم بخشیش هم به همین قوه مقننه در ارتباط با همین کارهایی که همثبوت دارم. اما در ارتباط با سوالی که کردی در خصوص خاندان آقای لاریجانی و خدمت شما عرض کنم که برادران لاریجانی، باید خدمتتون عرض بکنم ببینید هر کسی به هر صورت یه دورانی رو خدمت میکنه. آقایون لاریجانی هم خدمتی کردن، چه برادرشون که در قوه قضاییه بود، چه آقای علی لاریجانی در مجلس، بالاخره در دوران خودشون خدماتی رو انجام دادن و ما نمیدونم چرا توقع داریم تا آخر عمر که ریششون سفید میشه همش اینا باید بالای سر به حساب پست و سمت باشن. بالاخره هر کسی در یک زمانی دوران خدمتش تمام میشه. میگه شما خیلی ناگهانی دوران خدمت همشون با هم تمام نشد؟ همشون با هم نه عزیز من. ببینید آقا 5 سال دوم آقای لاریجانی مجلس قوه قضاییه تمام شد، آقای صادق لاریجانی رفتش به عنوان رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظام سمت کمی که صدایم از مجمع نمیشنویم ما هاست دیگه. ببینید توی دونه دونه ما بخوایم بریم جلو، هی شما میفرمایید چرا از این یه دومینوه درست کردن، من نهایتش نمیبینم. شما دوست دارید توی این مملکت هر کس سمت میگیره بره بالا یا علی مدد بزنه بیخ بن این من نظام؟ چه کارم که چنین چیزی دوست داشتم؟ نه من میخوام، ما میخوایم تحلیل کنیم وضعیت. میدونید بذارید صاف و پوسکنده بپرسم ازتون آقای علی پور. بعضی میگن که قضیه این هستش که باند آقای رئیسی اومدند و باند لاریجانی ها رو زدند. نظر شما چیه؟ میگند، گفتند، شایعات زیاده، حرف و حدیث زیاده. بله از این داستان ها زیاد درست میکنن. اگر یک نفر یا دو نفر در قوه قضاییه به لحاظی دستگیر شدن یا در حال بازجویی هستن، دلیل بر این نیست. اگر فساد خیلی ریشه‌ای و عمیقی در رأس قوه قضاییه بود که آقای لاریجانی رو به سمت رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظام منصوب نمی‌کردن، پس این حرف‌ها شایعاتیه که به هر صورت درست میشه. به این شکل نیست. شاید موارد دیگه باشه که جای طرحش اولا در این 10 دقیقه 5 دقیقه نیست، ثانیا از سواد من خارج باشه. این دو سالسن آقای لاریجانی دورش تمام شد دیگه، چقدر میخواد دوست داشتیم امسال رئیس مجلس بشه که باز همین انتقادات رو به مجلس داشته باشیم. ایشون رفته، حالا ان شاءالله رئیس مجلس جدید میاد بهتره. و آقایون دیگه هم که بودن، خب یکی از اخوان مشکل داشت در ارتباط با دادگاه و پرونده‌ای که داشت، اون یکی علمی بود، اون یکی هم که اصلا توی حقوق بشر بود و مشکل. آخه اینا به حساب سمت متوجه شد. متوجه شدم آقای علی پور. فقط خیلی کوتاه اگه ممکن، چون وقتمون کمه. توقعتون از مجلس 11 چیه؟ چه باید بکنه به نظرشون؟ مجلس 11 امیدوارم بعد از اینکه تشکیل شد و جایگاه ها، کمیسیون ها، رؤسا، نواب همه مشخص شدن، بیاد و فراجناحی وضعیت کشور و مردم رو در نظر بگیره، منافع ملی مد نظرش باشه نه منافع شخصی. این کارهایی که یک عده خاصی در مجلس 10 انجام دادن، امیدوارم در مجلس 11 اتفاق نیفته. خوب بر عملکرد دولت نظارت داشته باشن و بر عملکرد قوا و جاهای دیگه هم که بایستی مجلس نظارت داشته باشه نظارت بکنن و نهایتا کاری بکنن که وضع مردم، معیشت مردم، ارتباطات بین الملل ایران روز به روز بهتر بشه و مجلس رو از قعر امور که فعلا اومده دوباره به رأس امور برسونن. امیدوارم و چشم آب میخوره که انشالله مجلس خوبی خواهیم داشت که و نهایتا یک تنش خدمت شما عرض کنم که خاصی بین دولت و مجلس وجود نخواهد داشت. منتهای مراتب خیلی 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 دقیق و حساب کشی خواهد شد از عملکردهایی که از این به بعد انجام خواهد شد. خانم فرهاد نظر شما چیه؟ میدونم که خیلی گفتید که اعتقاد ندارید که این مجلس، مجلس 11 هم مجلسی باشه که بر اساس رأی مردم انتخاب شده باشه، ولی اگر بخوایم در حالت در واقع ایدئالی فکر کنید که یک مجلسی هست که شما قبولش دارید، باید چه بکنه؟ راستش این که من معتقد باشم یا نباشم که این با رأی مردم رفته در حقیقت ماجرا تغییر ایجاد نمی‌کنه. حقیقت ماجرا اینه که انتخابات مجلس 11 در اسفند ماه واقعا کم رمق بود و مردم با یک حرکت مدنی و مسالمت آمیز نشون دادن که هیچ تمایلی ندارن و به اعتمادی ندارن، هیچ
علاقه و انگیزه ای ندارن، باوری ندارن. و خب قبلا هم که شورای نگهبان وظیفه خودشو به خوبی انجام داده بود، علاقه هم کرده بود، یه عده‌ای از افراد تندرو به اصطلاح اصولگرا باقی مونده بودن، همون هم با حداقل مشارکت مردم رأی آوردن و رفتن به مجلس. طبیعیه که من به همچین مجلسی اعتقادی ندارم و اونها رو نماینده مردم نمیدونم. در یک حالت ایدئال من همونطور که عرض کردم به مجلس‌های متفاوت و متکثر در سرزمین ایران باور دارم، مجلسی که نماینده واقعی اون لوکال و اون منطقه باشه، صدای اون مردم باشه، به قول آمریکایی‌ها کویک ریسپانس باشه، واکنش سریع داشته باشه، نه اینکه سوختبر رو در بلوچستان میکشن، پولبر رو در کردستان به گلوله میبندن، شهروندان و کشاورزان عرب رو میکشن، در آذربایجان فعالین مدنی رو میگیرن، در ترکمن صحرا همینطور. و بعد برای اینها اینا نامه مینویسن مثلا به نمایندگانشون در تهران و میبینیم هیچ خبری اتفاق نمیفته، واکنش سریع که وجود نداره، هیچ نماینده های اینها اصلا حتی طرح موضوع نمی کنن اگر خبرنگاران و فعال حقوق بشر نباشن، چه بسا مشکلات اون منطقه اصلا از دریچه و کانال نماینده منعکس نشده و نخواهد هم شد. در یک مدلی که ایدئال من هست، امیدوارم که سیستم ایران بتونه به اون سمت بره، ما مجلس مختلف خواهیم داشت. بله فرمودید خانم فرد، ممنونم. اجازه بدید آقای، چون وقت کم هست. بله آقای نامور، نظر شما چی به توجه به این که به نظر میاد اگر که تصویری که شما ارائه میکنید تصویری باشه که بپذیریم، این هست که اعتدالیون و اونهایی که وسط ایستاده بودن در سیاست ایران، نظیر مثلا آقای لاریجانی که سعی میکرد با هر دو طرف قدرت رابطه ای داشته باشه، و همینطور مثلا آقای روحانی، دارن به پایان میرسن، به پایان خط میرسن و یک دوره جدیدی آغاز میشه، فکر میکنید مجلس 11 هم در این تصویر جدید کجا قرار میگیره؟ چند تا موضوع بگم. من این مجلس برجام رو تصویب نکرد، برجام متعلق به مجلس نهم. نکته دوم این که در مورد خانواده لاریجانی نکته مهمش کلیدیش این است که کم شدن وزن برادران لاریجانی از شانس آقای لاریجانی به عنوان یکی از کسانی که در کاندیداهای در مزان رهبری بود این میکاهد، و اینم در پالیتیکس چشمانداز سیاست ایران نکته مهمی است که باید بهش بررسی کرد. دلیل اینکه من اشاره نکردم مجلس نهم بود این بود که به هر حال نقش آقای لاریجانی بود که در اون مجلس هم به هر حال حضور داشت، برای همین دیگه گفتم. بله بفرمایید. بعدم آقای لاریجانی معتقده که 200 لایحه تصویب شده که 2/3 قانون بوده، مثلا لایحه برنامه توسعه 6 کشور، یک لیستی داره در مورد کارهای مهمی که مجلس انجام داده که حالا در موقعش میشه بهش رسیدگی کرد. اما در مورد مجلس آینده ببینید چند تا نکته است که باید نگاه کرد. اول این تصوری که به نظر من ساختار قدرت داره که فکر میکنه الان مجلس یه دست، چه برای مقابله با آمریکا، چه در از بحران داخلی مسئلهش حل یا کمتر مشکل داره، الزاماً ممکن درست نباشه. برای اینکه به خاطر عدم ساختار حزبی و منفعت‌های فردی در موقعیت‌های خاص ممکنه این افراد مودشون و مودشون رو عوض کنن. بنابراین این مجلسی دست مثل دولت آقای احمدی نژاد که تصور یک دولت رویایی بود که یه دست خواهد شد با ذوب در ولایت، اینجور نخواهد شد. دوباره همین ساختار قدرت اختلافات جنایی ایجاد میکنه، از جمله همین در مورد ریاست مجلس از همین الان دعوا شروع شد. یه نکته. نکته دومی که قطعا با توجه به مشارکت پایین مردم که بخشش مربوط به فیلتر کردن کاندیداها بود، بخشش هم مربوط به شرایط سیاسی کشور بود که واقعیتش اینه که اجازه نمیدن که نیروهای مؤثر، نیروهای سیاسی، احزاب سیاسی فعالیت حتی بر طبق قانون اساسی داشته باشند، اون آزادی ها رو به اندازه کافی ندارن، در انچه مشارکت کم بود، یک نوع دلزدگی از سیاست ایجاد شده در جامعه که تأثیرش روی مجلس است و قطعا برای امنیت ملی ایران خطرناکه. برای که اگر مجلسی که رأی مردم نداشته باشه نمیتونه نقشی رو که قانون اساسی براش ایفا کرده انجام بده. پس بنابراین از این بابت نقش مجلس ضعیف‌تر خواهد شد در مقایسه با این مورد علاقه صدر حکومت هست. اگه کوتاه بگید، حکومت ایران مایله که یه بخشایی باشه مطالباتی هم داشته باشن و این مطالبات نباید به نگاه های انتقادی برای زیر علامت سوال قرار دادن ارزش های کلیدی باشه، چه در حوزه سیاست خارجی چه در حوزه سیاست داخلی. متشکرم. خیلی کوتاه آقای علیپور بفرمایید. 20 ثانیه خدمتتون عرض کنم. خواهش میکنم. وضعیت اقتصادی خیلی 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 خیلی
خوشایند نیست و مردم تحت فشار هستن از نظر اقتصادی و امیدوارم که مجلس 11 بتونه خدمتتون عرض کنم به مسائل اقتصادی مردم بیشتر برسه و فشار و سطح معیشت مردم رو بتونه سطح معیشت رو بالا ببره و فشار رو کمتر بکنه. اما در ارتباط با اینکه خانم گفتن همه جا میکشن، کولبر میکشن، اینجا فکر کنم گنگستره. ما از این چیزا اینجا نمیبینیم. اگه حقوق بشری که ایشون دنبال میکنن اینه، من نمیدونم والا چه هستش داخل وقتم از متاسفانه من فکر کنم اشاره خانم فرهاد به این بود که برای کولبران که کشته شدن کاری انجام نشد. من مجلس رو که فرمودید گفتم که برجام رو تصدیق کرد، حالا نوعا دهم یا آقای لاریجانی دیگران نبودش. من در خدمت وقت تموم شد. متشکرم آقای علیپور، خانم فرهاد و آقای نامور حقیقی، متشکرم که در این بحث شرکت کردید و ممنونم از شما که با صفحه 2 همراه هستید. برنامه بعدی ما روز سه‌شنبه است. شب و روز نخوش. We'll be right back.